تو همین مسیری که می آمدیم یکی از خواهرها دوباره تماس تلفنی گفت فلانی یکی از قوم و خویشای من، برادرای من میخواد یه مدرسه‌ای در روستاهای محروم درست بکنه، شما جای سراغ دارید؟ چند تا مدرسه من لیست شما بدم، در عوض پول هست که خیابان درست بکنیم، پارک درست بکنیم. در بعضی روستاها مسجد ندارن، 4 تا سنگ رو هم گذاشتن که عکس نشونتون بدن دلتون همینجور آب میشه. ما اینجا پول داریم که پارک درست بکنیم، پارک هم نیاز است، ولی اونجا مسجد ندارن. مسجد با 5 میلیون، با 10 میلیون، با 8 میلیون، یه مسجدی درست کردیم با 3 میلیون. چند تا مسجد میخوای من شما رو معرفی بکنم، جایی که اصلا چه شاید تابلو هم نتونی بزنید اونجا، ولی اینجا شما رو میشناسن. همه خیرین دوست دارن تو شهر خودشون که همه اونها رو میشناسن. شما کارهای بزرگ تو شهرتون کردید، برید کارهای کوچکی که به اندازه بزرگی دانشگاه عوضه تو یک روستای 35 خانواری که مسجد ندارن، مدرسه ندارن، بچه هاشون 16 سال مدرسه نرفتن، 16 سال هنوز اول ابتدایی نیست، با 10 میلیون، با 5 میلیون چند تا میخوای من معرفی بکنم شما را؟ من لیست دارم، 20 تا مسجد، 30 تا مسجد، 20 تا مدرسه آمار دارم. بپرسید یک پیرزن محیا فروش 11 میلیون و 600 هزار تومان یک مسجد درست کرده و خدا رو شکر کرد، پول فرش و کله رو آبسرکنش کم آورده. سال گذشته مسجدش افتتاح شد، 70 نفر، 75 نفر، نزدیک 80 نفر تو مسجدش کلاس قرآن و احکام و حدیث خوندن. این مادر پیرمون در بحرین محیاوه میفروشه، توسط یک رابطی زنگ زدن که مادری 11 میلیون و 600 هزار تومان پول داره تو منطقه بندرعباس، گفتن نمیشه درست کرد با این مبلغ، باید بیشتر باشه. آیا جای سراغ دارید؟ مسجدش در روستای کوئیک 5 کیلومتری جاست درست شده. الان برادرها به من گفتن یه اتاق دیگه لازمه چون اونجا مرکز جماعت تبلیغ هم هست. من سفری که رفتم به دبی CD بردم برای همون مادر تحویل دادم که بفرستن، گفتم بهش بگی که 2 تا کولر میخواد، 300 هزار تومان فرش میخواد، یه آب سرکن. آیا مادر داره توی 1 سال دوباره چیزی فروخته؟ اگر نداره دوستانی هستن که جور این مادر بکشن. بعد وقتی CD بهش رسیده میگه به اندازه 2 تا کولر دارم، به اندازه 2 تا کولر آب سرکن یا 2 تا کولر با فرش دارم، ولی به اندازه 1 قلمش کم دارم. یکی از برادرانی که همونجا تو جلسه بود گفت پول اون 1 قلمش هم من میدم، 300 هزار تومانش. همین چند مدت پیش خریدیم، هم موکتش، هم آب سرکنش، هم 2 تا کولرش. یک مادر محیا فروش. ما پول داریم تو عروسی نشون بدیم. فلانی 10 میلیون نهار داد، فلانی تو سالن هتل هرمز دعوت کرد، به مردم کار داد، به همسایه تاجر داد، به همسایه فقیری که لنگ پاش میکرد نداد، چون با لنگ که نمیشه تو هتل هرمز رفته. و گفت اگر همسایه فقیر با لنگ بیاد کسر شأن شخصیت من پایمال میشه. من در حد فرماندار و استاندار دعوت کردم، فقط با تجار بیان تو سالن هتل هرمز. رو کارتش هم نوشته همراه نیارید، خودت تنها، فقط برای یک وعده غذا یا شام. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند بدترین غذا غذای عروسیه، ولیمه عرسه. تجار دعوت میشوند، فقرا پس در میمونن. ولی اینجا من فکر میکنم صندلی برای همه زدن. بعضی شاید برادرایی که از نظر مالی ضعیف‌ترن شاید صندلی های جلوتر هم نشستن. کسی نگفت شما بلند بشید تا فلانی برشینه، فلان تاجر از دم در یا از بالا بیاد اینجا بشینه. همه مثل هم. من تواضع لله رفع. عروسی اسلامی یعنی این، یعنی همه یک رنگ، یعنی دعوتنامه نه، یعنی در باز، یعنی همه بیان. باور بکنه عروسی میشه که مهاجر افغانی همسایه مونه نمیذارنش بره. یه افغانی مهاجره، اینا نه تو مجلس عروسی ما. عروسی بکن که برادر مسلمان فقیرت بیاد اونجا تو عروسی که اصلا دعوتش نمیکنن، اونجا یه لحظه احساس بکنه که برادری داره براش ارزش قائل شده. برادر مسلمان و خواهر مسلمان، مالتون رو به رخ مردم نکشید، برای خدا تواضع بکنید، برای دین و دینداری خلق خدا و عفت و علم و آگاهی
امت اسلامی خرج بکنید، دست به دست هم بدید، خدا هم رونقی خاص در زندگی شما قرار میدهد. از حوصله همه شما تشکر میکنم. شیرین هم داره توضیح میشه، دهنتون شیرین بکنید، شیرین کام دنیا و آخرت باشید. هدایت کامل خدا نصیب همه بکنه، همه ما و شما در همه امورات زندگیمون خاتمه به خیر بشیم.